هیچ مهاجری فعل هجرت را یکسان صرف نمی کند. ما هر کدام به امیدی ترک وطن کردیم. هیچ آدمی خانه اش را ولو خانه ای روی آب به همین سادگی بی خود و بی جهت رها نمی کند که برود. چراییش برای هر آدمی با دیگری فرق می کند، اما بعد هجرت ما همه دلتنگی های بی حد پربلای من را یکسان صرف می کنیم. هر بار که سواران اسب بزرگ آهنی می شویم نمی دانیم به خانه می رویم یا بر می گردیم. مهاجر به شوق زندگی پرواز می کند، اما حکایت ما مهاجران خزان پذیر ایرانی حکایت پرنده های مهاجر زاینده رود بیرود است. ما می‌خواستیم همین یک بار فرصت زندگی را زندگی کنیم، اما در آسمان و زمین و کوه و دریا پرپر می‌شویم. حالا مانده ایم با دندان خشم بر جگر خسته بسته و ذکر مدام هیهات بر لب‌هایمان از این جانهای جوانی که بی جان شد و هزار امید بنی آدم که برباد رفت.